السلام علیکم سادی عزیز. آیا درست است که من خواهر خود را بوسه کنم؟ من در این باب چند بار صحبت داشتیم که ابولیث سمرقندی ما و شما 5 نمودی بوسه را برای ما و شما اجازت دادند. یکم بوسه پدر و مادر فرزندها را می تواند که از رخساره هاش بوسه کند. دوم فرزندها می توانند پدر و مادر را از بالای سرش بوسه کنند. سیوم بوسه ای که هست، این بوسه خواهر برادر را یا برادر خواهر را از پیشانیشان. چهارم بوسه این دست عالم یا دست پادشاه عادل. پنجم بوسه این بوسه مرد زن را از دهانش، میتواند که زنی حلالی خودش را از دهانش بوسه کند. این 5 نمود بوسه است، میتونین از اینها استفاده کنین. دیگر غیر اینها، دیگر زایل هایی که بوسه ها هستند، از اونها استفاده نکنید که گناهگار میشوید. السلام علیکم داملای عزیز. از شما و از مردم مسجد اولا معذرت و بخشش از این سوال من، لکن برای من دانستن این ضرور است. بسیار توجه کنین. من خودم به این مسئله گرفتارم. زن را برای خانه‌داری طلب میکنی، نمیخواهد و نمیماند. غضبناک میشوم. بعضا شیطان بیراه میکند که طلاق دهم. داملا آیا با مجبور رسیدن زنی حلالی خود جایز است یا نه؟ این مسئله را چندین برادرای ما سوال کردند که وقتی که مثال ما میخواهیم با زنهای خود خانه‌داری کنیم، زنها ما را نمیگذارند که با آنها خانه‌داری کنیم. در این حالت ما خیلی غضبناک میشویم. باور کنید نگاه حتی میخواهیم که طلاقشان دهیم، یا در دلمان میگذرانیم که اگر روز شود رفته با واسطه پول است، با واسطه چیزی نباشد زنا میکنیم. گفته در دلمان حتی همین وسوسه های شیطان پیدا میشود. من چند حدیث برای شما میخوانم. فکر میکنم که شاید که این اگر ثبت ما مثال به همون خواهر است، با همون اپه است، با همون مادر برسد، شاید که از حدیث های پیغمبر خدا به یک مقصد و به یک تفکر بیاید. پیغمبر خدا میگوید لا یقعن احدکم علی امرأتی کما تقع البهیمه وليكن رسول قیل و من رسول قال القبلة والکلام. پیغمبر خدا گفتند چگونه ای که حیوانها بالای حیوانها در حال سوار می شوند، شما با زنهای خود این چنین رفتار نکنید، بلکه پیش از آنی که شما خانه‌داری میکنید باید که یک رسول بفرستید. صحابه گفتند قیل و من رسول یا رسول الله. رسول چیست؟ گفتند پیغمبر. گفتند القبلة والکلام. اولا گفتند زن را راضی کنید و دوم پیش از آنی که با زن خانه‌داری میکنید وی را بوسه کنید و بعد خانه‌داری کنید. این حدیث اول پیغمبر خداست. دوم اللهم جنبنی شیطان و جنب الشیطان ما رزقتنا. بین پیغمبر خدا گفتند وقتی شما خانه‌داری میکنید سراسیمه نشوید، بلکه دعا کنید که پروردگارا از بین من و زنم شیطان را دور بساز و خدایا فرزندی که به ما روزی میگردانی وی را هم از وسواس شیطان نگه بدار. گفته دعا کن و بعدا با زن حلالی خودت چیکار کن؟ خانه‌داری کن. دیگر حدیث اذا دعا الرجل زوجته لحاجته فلتأتيه وان كانت على التنور. این حدیث خیلی تأکید سخت برای زن هاست. پیغمبر خدا گفتند وقتی که اگر زنها در تنور باشند، یعنی در حالت نامپزی باشند، مردها آنها را دعوت کنند که من اراده با تو یک جای شدن دارم، باید زنها تنور را یک جا بگذارند و سخن مرد قبول بسازند. تا چه اندازه پیغمبر ما و شما حق شوهرها را بلند کردند. حق شوهر نه، حق زنم بلند کردند.
لیکن خبر دادند که یعنی شما به آنها خبر مثبت دهید، اگرچند از نزد تنور شما جدا شده هم نمیتونید، بلکه به اون مرد یک چهره خندان خود نمایان کنید و با او وعده بدید که البته من تو را راضی میگردانم. تا این اندازه پیغمبر خدا خبر دادند تا که در دل مردا همین نفرت های طلاق دادن و زنا پیدا نشود. در دیگر حدیث پیغمبر خدا میگوید فبات غضبان، یعنی مردی که از زن خود طلب میکند لیکن اون زن نمیخواهد و مرد راضی نمیگرداند، فبات غضبان. بعد این مرد گفت پیغمبر خدا غضبناک خواب میکند، خواب ناراحت میشود. علیها لعنتها الملائکه حتی تصبح. پیغمبر خدا گفتند ای مرد تو غمگین نشو، تو غضبناک نشو که این زنی تو تا روز تا دمیدن صبح در لعنت خدا گرفتار است. تو غمگین نشو. و این برادرها هم باید که آزرده هم نباشند، یعنی غضبناک هم نشوند، زیرا زنهای ما و شما امروز احتیاج امر معروف و نهی منکر دارند. صد افسوس که همان شرایط امر معروف و نهی منکر بر زنها نیست. اگر هر آینه همین زنهای ما و شما این سخن پیغمبرشان اگر بشنوند، انشاءالله باوری دارم که چگونه که خدیجه به رسول اکرم خدمت میکرد همچنان به شما خدمت میکردند. لیکن امروز چیکار کنیم که بعضی گمراه‌های هستند که سبب میشوند که ما و شما برای زنها را رسانیدن سخن خدا و پیغمبر در شرایط پیدا نمیکنیم. چیکار کنیم؟ زیرا اگر زنهای ما و شما مثل زنهای دوره پیغمبر میشدند، ببین چی گونه زنهای بودند. زن ایماندار دیگر است، زن بی ایمان دیگر است. زنهای دوره پیغمبر حسن بصری حکایت میکند مرد وقتی از کار می آمد بیگاه مانده شده، مثل همین امروزه مردهای ما و شما، توزعت له و تجملت له. بین اون زن که ایماندار بود، قرآن خوان بود، از خدا که می ترسید، چکار میکرد؟ طهارت میکرد میگد و تجملت و سرمه میزد، اسمه میکشید، خوشبویی میکرد و نزد مرد حاضر میشد و میپرسید که آیا بر من حاجت داری؟ زن از پیش خود میگفت حاجت داری؟ اگر مرد میگفت نه حاجت ندارم، چی میگفت؟ میگفت مادام حاجت نداشته باشی ای مرد خوش به حالت، اجازت نمیتی که 2 رکعت نماز در حق جان تو بخوانم. زن ایماندار چگونه هست؟ سخن زن ایماندار را گوش کنید و زن بی ایمان آزارش تماشا کنید. این بی ایمانی همینها هم، از اسلام دور شدن همینها هم سببش کی است آخه؟ سببش با بعضی از پیشواهای ما و شماست. اگر زنهای ما و شما بشنوند باور کنین، انشاءالله من باوری دارم که تمام خدمت اسلامی را برای شما جاری میکنن. یک قصه یادم آمد، همان مادر ام سلیم بن زن ایمانداره، وقتی که شوهرش یعنی یک فرزند داشت به نام انس، وقتی شوهر اولش از دنیا گذشت، شوهر دیگری برای تربیت انس گرفت که این ابو طلحه بود. ابو طلحه با ابو طلحه یک چند زندگی کردند، یک فرزند یافتند، ابو عمیر. ابو طلحه میگوید به حد همین ابو عمیر را دوست می داشت، فرزندش را دوست می داشت. این فرزند میگه دوست رو یک شد و بیمار شد. این ابو طلحه که روز کار میکرد تا بیگاه، روز روزدار بود، باز میگوید صاحب کتاب، بیگاه که می آمد مانده میشد. دائم از حال این فرزندش خبر میگرفت. یک تبی بلند داشت میگه. روز از روزها میگه این ابو عمیر، ابو طلحه پدرش میگه در کار در بیرون بود، ابو عمیر از دنیا گذشت. این زن مسلمان چیکار کرد؟ در حال این فرزند خود به دست خود شست، پاکیزه کرد، کفن کرد، در یک خانه برده گذاشت. قریب بیگاه بود، میدانست که شوهرش از کار می آید. بعداً چیکار کرد؟ وقتی شوهر در آمد، ابو طلحه پرسید فرزندمان چگونه است؟ گفت از دیروز دیده خیلی بهتر است. میدانست که شوهر روزدار است، شوهر مانده شده است. گفت از دیروزه دیده ابو طلحه امروز ابو عمیر خیلی حالش خوب است، سبک شده است.
پدرشان خرسند شدند. سلیم میگوید در حال دسترخوان پرتافتم، شوهرم روزه را شکاید. شب یک قسم شب گذشت، میگد با شوهر خود میگه خانه‌داری کرده، در حالتی که فرزند در کفن در یک خانه دیگر گذاشته شده است. با شوهر خودم خانه‌داری کردم. قسم صبح میگه شد و گفتم ابو طلحه، اگر کسی بر کسی عاریت دهد، امانت دهد، عاریت، پس باید عاریت را نزد خود منع کنی یا که باید به صاحبش بر بگردانی؟ گفت البته عاریت را باید پس بگردانی، زیرا وی مالی ما نیست. گفت ابو طلحه آگاه باش که امشب همون فرزندی که امانت در نزد ما بود خدا وی را گرفت. ابو طلحه میگه خشمناک شدن، گفتن دیروز کی بود؟ گفت بیگاه. گفت چرا مرا خبر ندادی؟ گفت ابو طلحه من دیدم تو خیلی خسته بودی، خیلی مانده بودی، روزدار بودی. اگر من به تو خبر این فوت فرزند خبر میدادم، هر آینه تو روزه را نمیشکایدی و تو باز خستگی تو زیادتر میشد. ابو طلحه میگه دوان نزد سرور کائنات محمد آمد و خبر داد که پیغمبر خدا امشب زن من این چنین معامله کرد، چی میگویی؟ گفت خداوند در این شب شما مبارک داد، این شب شما را خیلی شب مبارک گردانید. یکی از صحابای پیغمبر میگوید وقتی پیغمبر از دنیا گذشت، ابو طلحه را خداوند یک فرزند داد به نام عبدالله که وی میگد از وی 9 فرزند دیگر شد. همین 10 فرزند همش حافظ قرآن بودند از دعای برکات پیغمبر خدا. این چگونه یک زنهای مهربان بودند، چگونه شوهرها را احترام میکردند و به این درجات اونها رسیدند. السلام علیکم. طلب از قوم مسجد. یک روز ما بین عصر و شام در مسجد یک حدیثی را خواندیم که اینجا تکلیف یکی امیرعلی شد که همین حدیث در جمعه شما خانه تا که همین ثبتی کسی توی شود و شاید یک زن گوش میکند و همین حدیث و به خلاصه می آید. این حدیث چنین بود، اینم طبق همین موضوع. قال رسول الله صلی الله علیه و سلم ایما امرأة سأل زوجها الطلاق من غیر ما بأسین فحرام علیها رائحة الجنه. پیغمبر خدا چی گفتند؟ گفتند که کدام زنی که از شوهرش طلاق را طلب میکند من غیر ما بأسین، از غیر آنه که هیچ لازم طلاق نبود، یعنی مقصد این که وقتی که میبیند همین مرد یک زمان دارا بود و امروز نادار شد، میبیند که تا دیروز از زنده میرسید، تمام نوشاکه ها میرسید، تمام لباس میرسید، امروز به سبب یعنی خرابی جمعیت و نیافتن کار و بار مرد امروز احتیاجمند شده است. این زن در حال چکار میکند؟ در حال از این شوهر طلاق طلب بکند و میگوید که من از تو چی دیدم؟ اگر زنی که این لفظ را استفاده کند، پیغمبر خدا گفتند فحرام علیها رائحة الجنه، بوی جنت از 500 سال راه بر جنتی ها میرسد. یعنی بین ما یک خوشبویی میزنیم، خوشبویی که مخلوق تیارش کرده است، ممکن که در مسافه 10 متر یا 20 متر به مشام شما برسد، لیکن بوی جنت چنان بوی زیبایی هست پیغمبر خدا گفتند که از 500 سال راه به مشام جنتی ها میرسد. انا همین قدر مسافه دور همین بوی جنت بر دماغ همان زنی که از شوهر خودش طلاق طلب میکند نمیرسد. اعظم الناس حقا علی المرأة زوجها، پیغمبر خدا گفتن بزرگترین حق بر زنها از روی حق کی دارن؟ پدر و مادر؟ نه، بلکه شوهرهاشون. هر جایی که زن بخواهد که سفر کند از شوهر میپرسد، هر کاری را که انجام دهد باید از شوهر پرسد، دیگر از پدر و مادر نمیپرسد، زیرا بزرگترین حق بالای زنها وقتی شوهر میکنند این حق شوهر است. من دوست می‌دارم که بسیار زنها وقتی شوهرها از کار می‌آیند با یک چهره خندان،
با یک تبسم، اگرچند که مرد همان روز هیچ فایده هم نیاورده باشد، بلکه تسلی دهد که میلش امروز در نصیب تو نبوده است، در ریسک تو نبوده است، مانده نشو، پروا نکن، انشالله فردا میابی، فردا هم نیافتی فردا دیگر میابی. من در ناداری تو، در داراگی تو طاقت کرده بودم، در ناداریت هم طاقت میکنم. این چنین اگر لفظا از زنی ما و شما، خواهرای ما و شما صادر شود، انشالله زندگی اونها خیلی نیکبخت میشود. باور کنید زندگی اسما را وقتی در کتاب میخواند انسان هیچگاه طاقت کردن نمیتواند. اسماء دختر ابوبکر صدیق بودند، یار اول پیغمبر خدا بودند، شخصی بودند که به 2 نفر سلام از خدا آمدگی است، یکی ابوبکر است یکی خدیجه است. همین دختر اسماء، دختر ابوبکر صدیق اسماء که میگه حامله بودم، وقتی میگه در خاندانم که شوهرم زبیر میگه به سفر برآمده بگی بود با همراهی پیغمبر خدا، در خانه چیزی یافت نمیشد، لیکن در همسایگیم یک یهودی زندگی میکرد، در دیگش میگه گوشت گوسفند میپخت، بوی گوشت گوسفند میگه خانه مرا فرا گرفته بود. من هیچ طاقت نکردم، به ناگاه خانه این یهودی داخل شدم و گفتم که حاجت بر آتش دارم. حالا که حاجت به آتش نداشتم، حاجت به همون گوشت گوسفند داشتم. این یهودی میگه در بالا یک ظرف میگه بر من آتش داد. گفت من گفت یهودی ها اون زمان هم پیغمبر خدا را دوست نمی داشتند، چگونه ای که امروز یهودی ها مسلمان ها را دوست نمی دارند. گشته آمدم در خانه، طاقت نکردم، بار دوم باز رفتم، گفتم احتیاجی به آتش دارم. باز میگه آتش داد و گوشت نداد. میگه باز گشته آمدم، 3م بار رفتم، باز همچنان معامله کرد. به ناگاه دستم برداشتم، گفتم پروردگارا خدایا، گفتم دیگر دادرسی به جز تو من ندارم، در دل همین یهودی داخل کن تا که در یک ظرف برای من طعام روان کند. دیگر هیچ طاقتی ندارم، به جز همین طعام امروز هیچ چیز برای من محبوب تر نیست. دعای من میگه به نشان خود رسید. به ناگاه میگه شوهر همون یهودی آمد و از زن خود پرسید که امروز کسی ما را سراغ نکرد؟ گفت به جز همین زن عرب دیگر کسی سراغ نکرد. گفت چی گفت؟ گفت از من آتش پرسید خلاص. گفت ای زنه، گفت در یک ظرف گفت گوشت و آب همین شوربای گوشت پر کن و برده بر همین همسایه عرب بده، تا اگر بر او طعام ندهی این طعام تو برای من حرام است، من نمیخورم. دعای اسماء در نزد خدا قبول گشت. در همین خیل شرایط ها اون زنها چکار کردن؟ طاقت کردن و شوهرهای خدا احترام کردن. خدا رحمت کند سعدی را چی میگد؟ زنی خوب فرمانبری پارسا، کند مرد درویش را پادشاه. اگر زنی خوب باشد، فرمانبردار باشد، خدا ترس باشد، همین مرد فقیر گدای تلبنده را پادشاه میکند. برو 5 نوبت بزن بر درت، اگر یاری موافق بود در برت. خدا رحمت کند سعدی را. برو ای مرد میگد خوش به حالت 5 وقت نماز به جماعت بخوان، وقتی که زنی مسلمان داشته باشی. تو زنی مسلمان داشته باشی، بی پروا رفته در مسجد نماز خواندن بگیر، هیچ فکر خیال در خاطرت نگذران. همه روز اگر غم خوری غم مدار، چو شب غم گسارت بود در کنار. چی تو امروز روزی دراز تشویش زندگی میخوری، چی از ناداری خیلی غم میخوری، مادامی که در برت شب یک یاری موافق داری، یک زنی مسلمان داری، دیگر پروا نکن، دیگر پروا نکن. به زندان قاضی گرفتار به، که در خانه بینی در ابرو گیره. خدا رحمت کند. میگه وقتی که اگر زنی داشته باشی که خوق داشته باشد، چی تو دارا باشی چی نادار باشی، وقتی خانه میدرای میبینی که ابروهای گیره بسته، میبینی که یک اندام تروش بر روی تو میکند، از این ده گفت همون زندان قاضی بهتر است از اویی که در این خیل خانه این خیل زن زندگی میکند.